عجب ویویه. علی آقا چطوره؟ عالی. چه حسی داری الان بالاخره بعد این همه یه هفته انتظار داری میری به سمت قلعه بابک؟ بالاخره قسمت شد. یه ذره از قلعه بابک برامون میگی؟ نه روم نمیشه. الان یه ویوی داری، احساس میکنم که داری ظهور میکنی علی. خیلی خوبه. حقیقتا عجب ویوی. بعد چیز بکن از اینجا بعد کولر رو بدم بیارم. فعلا سنگین نیست، اونم قلعه است دیگه، اون بالاییه. این هم داره. سلام بزرگوار. وارد قلعه شدیم. از اینجا اومدیم. حالا اول 5 حصار داخلیه. خب من همین واو، تازه یکی همون بالا هست. دژ قلعه، دیوار، محیط بیرونیش خیلی خفنه. سراخ‌هایی بوده که از اینجا تیر پرتاب میکردن به سمت بیرون. اون هم یکی دیگرش. چطور بود علی آقا؟ سکوت پیشه میکنه. خوب بود. یه چیز بگو دلشون نشکن. باز هم سکوت پیشه کرد. باز هم سکوت میشه.